سلام، خیلی خوش اومدید یه بار دیگه به آشپزخونه من. امروز میخوام براتون خوراک زبون درست کنم. این خوراک زبون رو من برای 5 نفر درست میکنم و یه خوردم بیشتر از 5 نفره. خندم گرفته دارم به این زبون نگاه میکنم، یاد یه داستانی افتادم. داستان 1001 شب بود که اصلا کل مسئله از اینجا پیدا شد که اون پادشاه وقتی که این دخترها رو عروس میکرد و ازدواج میکرد میورد خونه، یه شب بیشتر اینا تو خونه وای نمیستادن، یعنی روز بعدش حتما اون دختر کشته میشد. و جریان شهرزاد برای 1001 شب داستان گفتنش هم همین بود که کاری کرده بود که پادشاه به جایی که همون شب اول شهرزاد رو بکشه، 1001 شب طول میکشه تا به این نتیجه برسه که عاشق شهرزاد شده که زبان پادشاه باز میشه. برای اینکه زبان پادشاه باز بشه، زبان گوسفند پختن بهش دادن خورد. حالا به اندازه زبان گوسفند زبان پادشاه باز شد. ما دو تا زبان گوساله داریم که خیلی بزرگتره. بعد ببینیم که ما چقدر صحبت میکنیم دیگه زبانمون باز میشه. برای درست کردن این خوراک خوشمزه که هر جایی پیدا نمیشه، تو هر رستورانی پیدا نمیشه، جزء غذای اسپیشیاله و خیلی گرون قیمته و فوق العاده خوشمزه است. من 2 تا زبون گرفتم که سعی کردم زبون گوساله بگیرم، گوساله جوون باشه، پختش راحت‌تر، مزه‌ش هم خوشمزه‌تر میشه. که هر کدوم حدوداً 1250 گرم میشه، 2.5 کیلو زبونه. این برای 5 نفر کامل و برای تا 7 نفر هم جواب میده، ولی 5 نفر واقعا سیر میکنه چون حدود 450 گرم گوشت میرسه برای هر کسی. کنارش هم برای تزییناتش از نخود سبز، سیب زمینی، پوره و هویج آبپز میخوام استفاده بکنم و برای پختن الانش هم از یک دونه پیاز و چند حبه سیر استفاده میکنم. حتما برای پختنمون ما احتیاج به ادویه‌جات داریم. ادویه‌جاتی که الان دارم من از فلفل قرمز، فلفل سیاه، زردچوبه و دارچین و نمک هستش که اونها رو من همیشه میگم که شما به ذوق و علاقه و اون چیزی که دوست دارید، یکی با نمک، یکی بی نمک، یکی تیز، یکی تند دوست داره، اینا این دیگه بستگی به خودتونه، ولی این باید حتما باشه. حتی اگه کمش باشه باید باشه، چون مخصوصا خوراک زبون حتما باید دارچین بهش بزنید، چون که اون مزه خودش رو باید پیدا بکنه با دارچین. حالا من شروع میکنم که اینو بپزم براتون. اول شروع میکنم از پیاز. پیاز رو برای پختن خوراک زبون چون نمیخوام تو آبش زیاد پیاز پیدا بشه، من پیاز رو فقط به 4 قاچ تقسیم میکنم. این رو داخل قابل من میذارم و میبینیم خود زبون ها رو من تمیز کردم. زبون ها رو هم در داخل قابل من میذارم. آب میریزم و شروع میکنم ادویه‌جات هم بهش اضافه میکنم. خب من همونطور که می‌بینید زبون‌ها رو گذاشتم تو قابلمه و تا روی زبون آب ریختم که حتما روشو بگیره. حالا در داخل این ادویه‌ها رو می‌ریزم و 2 تا برگ بو میندازم توش و بقیه اینا رو می‌ذارم. 2 قاشق چایخوری زردچوبه ریختم. کمی فلفل قرمز می‌ریزم، کمی هم فلفل سیاه. نمک برای این مقدار حتما 2 تا قاشق چایخوری و دارچینم یه مقدار نصف قاشق چایخوری اولش میریزیم و آخرش هم که میخوایم دیگه آماده شده یه حدود نصف قاشق دیگه اون آخر میریزیم که بخوایم غذا رو بکشیم که عطر دارچین توش بمونه. حدوداً 2 ساعت طول میکشه که این بپزه، ولی اگه تو دیگه زودپز میذارین بین 45 تا 50 دقیقه این غذا پخته شده. خب حالا تا اون زبونمون بپزه ما شروع میکنیم به هویج و نخودمون رو هویج خرد میکنیم با نخود توی دیگه آبپز میریزم و میذارم که برای 5 دقیقه بخارپز بشه. یادتون باشه بیشتر 5 دقیقه سبزیجات رو آبپز نکنینش یا بخارپز نکنینش، چون که همه اون ویتامیناش رو از دست میده. این ظرف بخارپزمونه که من اینو توی داخل دیگ میذارم. نخودم رو میریزم داخلش، نخود سبز رو یک طرفش میریزم و هر جایی هم که خرد کردیم اونم یک طرف دیگه. سیب زمینی هم میذارم برای پختن چون میخوام پوره درست کنم. سیب زمینی رو میریزم و آب میریزم تا روی سیب زمینی بیاد. اینم میذارم بپزه. سیب زمینی‌ها من آبپز شد، سیب زمینی‌هامو درآوردم و همونجوری که می‌بینید خوردش کردم، لهش کردم برای درست کردن پوره. یه قاشق بهش ماست میزنم. کمی هم شیر بادوم
2 تا قاشق هم شیر بادام فعلا میریزم و یه مقدارم نمک، 1 قاشق هم روغن زیتون. حالا خوب اینا رو با هم دیگه مخلوط میکنم. زبون ما پخته به این حالت در اومده. من یکیش در آوردم، یکیش هم در میارم. خب 2 تا زبونی که در آوردیم، حالا این قسمتش یه مقدار آب سرد باید داشته باشیم که دستتون تو آب سرد بزنید، چون این الان داغه که ما این پوست روی زبون رو بکنیم. این پوست روی زبون رو باید خیلی با دقت، این وقتی پخته باشه خودش به راحتی کنده میشه، جدا میشه. فقط یه گوشه هایی گیر داره که اونم باید با دست این قسمتاشو در بیاریم. اگرم گرم نکنیش این کنده نمیشه، یعنی بذاری سرد بشه دیگه کنده نمیشه. ببینید یه پارچه پوستش اومد بیرون. خب غذا من آماده شد، آوردم براتون که یه پرسم براتون بکشم ببینید که دیزاینش هم به همین صورت. من یه پرس از این غذا هم کشیدم، جاتون خیلی خوشگل و خوشمزه شده و خواهشم اینه که بعد از دیدن ویدیوهای منو سابسکرایب کنید تو یوتیوب و شیر کنید برای دوستانتون. غذا پختن از اون اولش هم گفتم فقط به عشق، یعنی شما اگه با عشق این غذا رو درست کنید، اگر شیر برنج هم درست بکنید خوشمزه در میاد. شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا برنامه آینده. خدا نگهدار.